اویگار میخوایم هر چیز زودتری کار خلاص شود. اگر نیاز باشه استراحت نمیکنم، کار میکنم، وقفم نمیتونم. کافیست قبل از اینکه شام شود خانه برسم. بیشتر از او هم نمیتونم نوقت کنم. سعی سفتا سعی تشویش نکن، ما کلی چیزا تنظیم کردیم، زود خلاص میشه. علی جانم، پدرم حال بهتر است. تو به تشویش ما نباش لطفاً. برات خبر میدم. درک نمیکنم یعقوب. اثر بکسک جیبی بیادرم چطور؟ تنها اثر انگشت یک زن برآمده. اعتراض که بیادرت کدام سابقه نداشته؟ یعنی اثر انگشت هیچ کس ایدهی بکسک نیست بیادر. علی، تو سر آقا کورت چرا شک داری؟ به خاطر که آقا کورتی قدر بی‌درک بوده نمیتونه. 100% کدام نیم کاسه زیر کاسه است. اگر در دستت کدام دلیل خوب نداری، با شک کردن سر آقا کورت اشتباه میکنی. نه، در دستم کدام دلیل خوب نیست. اما احساس میکنم که در کدام دورایی بند ماندیم و هر وقت رای رفتن طرف بیادرم پیدا میکنم، مثلی که کل دوباره بسته میشه. اما مشکلی نیست، هرچی که میشه شوا بیادرم پیدا میکنم. انشالله پیدا میکنی. او لحظه که با بیادرم خود نزدیکی احساس کردم، لحظه بود که بکسک جیبی را پیدا کردم. میفهمم از این بکسک 100% یک رای رسیدن به بیادرم پیدا میکنم. تو از گپا تصمیمت زود منصرف میشی؟ نه. چرا قسم گفتی ها؟ یعنی به من تو معلوم شد مثلی که تا یک مدت کوتاه وابسته می باشی باز خسته شده میری، زود وابسته میشی زود دلت میزنه، باز خسته شده میری. نه والا ما قسم نیستم. ما یک آدم رو که راست هستم، یعنی مغزم ثابت است. من از 10 سال پیش یک بکسک داشتم. من حتی از اون منصرف نشدم. یعنی طبعا وقتی گمش کردم گفتم دیگه کار کردن نمیتونم. اما منظورم ایست که اگه تو در زندگی من داخل شوی به یک آسانی برآمده نمیتونی. حتی اگه خودتان بخوایی برآمده نمیتونی. یعنی دنیای تو مثل یک زندان است اما تو نیست؟ زندان است، زندان است، اما زندان قلب است. اگه داخل شوی دیگه نمیخوای برای. مطمئن هستی؟ دقیقاً. به خاطر که خودم مترستم. من اگه یک بار در زندان قلب بفتم دائمی می باشم. میخوایم به همیشه اونجا باشم. تو دلیلی که تو دفعتاً تغییر کردی چی است؟ چی تغییر کرده؟ چی بفهمم مثلی که راحت شدی، یعنی که رویت با ما تغییر کرده. از این که هر آغاز جدید یک قربانی میخوایم. تو ایره نگفته بودی؟ فکر میکنم بالاخره موفق شدم.
واقعا عکس ها بسیار مقبول آمده. به خاطر که مدلش مقبول است. 100%. اما ما تصمیم گرفتن نمیتونم، اینا کلش مقبول هستن. اینش سیس. امی به نظر ما مالی است. توکچه حالا ایمیل روان کن، منتظر ماسن، عجله کن. سیس همیال روان میکنم. سارپ کار ما با چانس نمیمونیم. تا وقتی که نمایش خلاص میشه تو بالای سرشان باش. سعیست میباشم. بله سارپ ببین اشتباه رخ نده. تا پیش از اینکه هوا تاریک شوه او تابلو باید تخت اعلانات نصب شوه. سعیست. دوستا وقفه میگیریم. آیا صبر کن، نمیشه وقفه ندیم. معذرت میخوایم، من زیاد وقت ندارم. جانم شاید تو نخواهی وقفه بدی، اما اینا بیچاره خسته شدن. اما ببین که چه قبار خسته. بیا بریم که کالایت تبدیل کنیم. ساعت چنده است؟ ساعت بانده جانم. ما چی کنیم؟ نه بریم دیگه نه؟ چرا؟ چی شده؟ همیشه میگفتی یک جای بریم، یک چیز بخوریم. قزود خسته شدی؟ نه خسته نشدیم. چرا خسته شوم؟ اما بهتر است یک جای دیگه بریم. سیس فهمیدم، بریم. چیز است از این طرف بریم، از این طرف پایین چه باش که یادم نره. کالای زیاد مقبول میگید، اما مویایت نفهمیدم چه قسم جور کنم که مقبول. تو بانی موی روی منه. علی زنگ زده، یگانم پیامم روان کرده. ما حالا به علی چی بگویم ها؟ سعیز جانم تو آرام باش، ور خطا نشو. بگو وقتی بیکار شدم برات پیام روان میکنم. بگو صداش نشنیدم، موبایلم پیشم نبود، یک بانه. آی من چی میگم؟ تو چی گفتم؟ میری توکچه گوش کن، اگه علی خبر شوم من بدبخت میشم، بیچاره میشم. اوف خدایا انشالله که قسم یک گپ نشه. سیفتا جان یک دقیقه آرام باش، گپ کلان نکن. از کجا خبر شوه؟ بیا زو کارمام چند ساعت بعد از اینجا خلاص میشه. خب خلاص میشه؟ سیس علی زنگ زده میره. توکچه چی بگویم برش؟ چی بگویم؟ جانم آرام باش، زیاد گپ کلان نکن، خلاص بگو. زیاد گپ نزن جانم. بگو پدر مریض از پیشش هستم. بگو خواسی قسم چیزا درست است. سیس بله سفدا؟ بله علی جواب دادن نتونستم، بسیار میبخشی. راستش این موبایل من در چارج مانده بودم. حالی هم زیاد وقت ندارم که بتونم راحت گپ بزنم. سیس پدر چطور است؟ خوب است که تو دکتر زیاد گپ زدیم، گفت که وضعیتش خوب است، کدام مشکلی نداره. پس چی میگه؟ کی؟ دیگه کی باشه؟ دکترم میگم سفدا. دکترش راستش گفت بعضی اوقات میخواستم حمله آسرش میه. گفت بازم بی‌پروایی نکنین، بارین استراحت کنه، باید پیشش باشین. سفدا ببین به ما موبایل دادی، باز جوابم نمیدی. اگه کم وقت میکردی خودم اون طرف حرکت میکردم. چی؟ میخواستی اینجا بیایی؟ بله سفدا، به تشویش شدم. بالاخره موضوع صحت از کدام گپ مزاق نیست. نه هیچ نبیا، چون که پدرم خوب است، هیچ مشکلی هم نیست علی. یعنی بیاز من پیشش هستم دیگه. سفدا گوش زود باش دیگه. علی من حالا باید قطع کنم، به خاطر که باید به پدرم رسیدگی کنم. اما خوب است، مشکلی نیست، درست است، تو تشویش نکن. من بعدم برای زنگ میزنم، باز میبینیم، باز حتما میبینیم.
از این قسم وضعیت ها نفرت دارم خدایا، نفرت دارم. تو زحمت نمی کشیدی؟ من تاکسی گرفته خودم میرفتم. خواهی چی است؟ به نظرت کراچی میاد چطور؟ نه، چرا کراچی باشه؟ سعی موتر است. فقط گفتم که تو به زحمت نشی. تو از ما قار شدی؟ نه، چرا قار شوم؟ کدام کار خونه کردی که قار شوم؟ نه، من او جای خوشم نامد، از او جای خسته شدم. چطور است که یگان جای دیگه بریم؟ ها؟ نمیشه. مادرم در دواخانه منتظر است. خب سعیست دیگه. باز چیگه؟ پس منتظر چی هستیم؟ عکاس کمری خدایار میکنه جانم، منتظر او هستیم. دوستا باید وقفه بگیریم. وقفه چی ها؟ کی به تو گفته بود وقفه بیتی؟ هنوز کتی کالا خوی عکس هم نگرفتیم. اوف خدایا، اویگار حالی کجاست؟ خواهر جان گپ تو راست که چی شده؟ اویگار چی شده؟ های سیفدا از شرکت زنگ زدن به خاطر از این مجله میخواین از طرف شو عکس برداری کنن. چی؟ چطور یعنی؟ تشویش نکن مدام این نزدیکی ها یک هتل گرفتیم. امی که هوا کمی تاریک شد چندان عکس میگیریم و خلاص میشه. درست است؟ گوش کن، ما این قسم به تفاهم نرسیده بودیم. من چی گفته بودم؟ گفتم امی که شام شد میخوایم خانه باشم، اما تو نیست. دیگه حالا من چی کنم؟ های مرا با این کارتون در وضعیت بسیار سخت قرار دادین. خواهر جان ما خو نمیفهمیدیم. بیادرم پیشین بود که براش زنگ زدم. میفهمم، اما هیچ جنجال جور نمیشه. مطمئن باش عکسایی که در اینجا میگرفتیم در اونجا میگیریم، خلاص میشه. آی گاد، باور کنین حال مرا در وضعیت بسیار سخت و بد قرار دادین. اوف خدایا، حالا من چی کنم؟ سیفدا جان چی کنیم؟ بگویم عکس برداری نمی کنیم؟ بگویم قرارداد لغو میکنی؟ آی تو چه نمیفهمم دمیجه بند موندیم دیگه. دختر تو حال در ازمیر درس میخوانم. بله در ازمیر است. نامش چی است؟ ازگی. ماشالله. آی زنده باشه. دخترم زیاد لایق است. او قدر درس میخوانه که هیچ نگوین. خیر خدایا، این دیگه چی است؟ این دیگه چی است؟ این خزر مولا علی واره است. آی به خدا اماته است. زن مولا علی است. سیفدا. بله اما آی جانم چی کردی؟ امروی علی گپ زدی؟ گپ نزدم. آی گپ بزنم چی بگویم؟ آی اگه فهمیده باشه. آی چه دیاد نگو سیفدا، از کجا بفهمه؟ و خوب شد که گپ نزدی، چون که فکر میکنم کار ما اینجا زیادتر طول خواهد کشید. چی؟ آی تو چه؟ من چی میگم؟ تو چی گفته میری؟ نه که میخوای قلب من استاد کنی چطور؟ سیفدا جان، لوازم نور به خاطر عکس برداریم شو نبود. او آدم بدون او لوازم اینجا آمده بود. چرا در پیششان نبود ها؟ اوف خدایا، عقل من از دست میتم. خواهر جانم، عکاس خبر نداشت که از طرف شوا می باشه. از او خاطر طبیعی است که امرای خود ناورده. یعنی حال کار ما در نصف شب خلاص میشه. های باز ما بعدی چی بگویم؟ نه او قدر طول نمیکشه. بیاز او خبر دادن حالی میان لوازم در راه از جانم. پس چی من خلاص خود شد؟ های گوش کن، یکی با ما وقت ساتش درست بگویه که نظر به او به علی یک چیزی بگویم. سعیس اتو میکنیم اگه میخوایی که تو ایگار گپ بزن. بله، مثل که کنه چیز پلان کرده باشه. حالا او در کجاست؟ فکر میکنم در پایین است. سعیس من یک بار رفته گپ میزنم. درست است.
شب بخیر. شب بخیر. اگه میخوایی تو هم یک دفعه بیا، به خاطر که مادرم بد تشویشت شده بود. این قسم یک اول پرسیم میشه اگه کار نداشته باشی. درست است، میایم. میشه، چرا نیایم؟ میایم. خوسیس، اما این کلایت بکش، حالا دیگه شو شده. راست میگی. خدا قبول کنه بیادرا. خداوند قبول کنه بیادر. خداوند قبول کنه خدا داد. پدر سیفدا خواهر چطور است ملا صاحب؟ ولی از وضعیت آخرش هیچ خبر ندارم. گت سیفدا گپ زدن نتونستم خدا داد. میگن خبر بعد زود پخش میشه ملا صاحب. اگه خبر نمانده پس خوب است. انشالله. کاکالیهان خدا قبول کنه. آمین. از کل ما چطور هستی ملالی؟ خوب هستم، زنده باشید شما؟ کاملا خوب هستم. سیفدا دخترم چطور است؟ ولو تشویش نکنی هان بیادر. زن مناسب خوب دهش و نوش است. ماشالله. خوب یک هنکسا گرفته. چطور؟ من نفهمیدم. تو خوب گفتی خانم تو کارا رو ایلا کده. شما چی میگین؟ من نفهمیدم. خانمت میگم اکساش کلان دکل جای چوب شده. بله ما هم دیدیم، اما بسیار شرمیدیم. همون تو عکس است که باید آدم رو شرمه. ده هر طرف عکسایش چوب شده. تو چی میگی؟ کلان آدم هم هستی. از خیرت متوجه زنت باش ملا صاحب. حالا دیگه برین بخیر برین. تو با خدایا. ملا صاحب، ملا خدا داد بانش بچیم که چند دقیقه قطنا باشه. آدم های بیتر بیلا چکاره. شما با هم بودین ها؟ بله مادر، کمی چکر زدیم. خوب کردین. طبعا خوب است. دیروز وقت شما را ندیدیم ما به تشویش شدیم. راستش به خاطر یگان دلیلی که وجود داره امکان داره قسم شوه. میشه یعنی بالاخره تجارت پیش هستی نمت نیست؟ بله. پس در او صورت ما میرم. پدرت منتظر است در مارکت. اما به مارکت میرم باز میبینم. حالا شبتان بخیر. حالا شب شما بخیر. حالا دیگه حالا شبتان بخیر. باز میبینیم دخترم. تشکر مادر، باز میبینیم. تو دواخانه رو بسته نمی کنی؟ نه، امشب نوبتم است. بسیار خوب است. یعنی ای قسم از طرفش هم خوش ندارم که کار کنم. اما چرا؟ در اینجا تنها دق میارم. مام پس در نوبت می باشم. نه نمیشه، تو در اینجا دق میاری. چرا باید دق بیارم؟ یعنی کت تو باشم و دق بیارم امکان نداره. چرا؟ یعنی دق نمیارم. چرا نداره؟ خب درست است. این نوبت قسم خلاص نمیشه. در صورت اینجا رو باید جمع کنیم. میشه طبعا. رئیس تو هستی. فقط ای که ما چی را باید در کجا بانم نمیفهمم. باید برم بگویی. بگی. سبا از اینجا میریم خیریه. امروز رفتم خانه رو دیدم کل چیز جور شده. خدا را شکر. والا کل چیز یک طرف ما پشت خانم زیاد دق شده بود. مگه میشه انسان دق نشه؟ دو طفل در اونجا کلان کردیم نی؟ خدا کنه آخرین روزهای بعد ما باشه. انشالله.
مهمتر از همه این است که جان ما سالم است، خدا را شکر. بله. اما وقت خانه بریم کسی با تو چای نمیاره. اما ما برات میارم. ما برات چای میارم. شب بخیر ملا صاحب. چطور میتونم کمکتان کنم؟ خانم سیفدا در خانه است. نه، او امروز نمایش عکس برداری داشت، اونجا رفته. نمایش عکس برداری؟ لکجا؟ در هتل 3X. تا جایی که میفهمم امشب هم اونجا میباشه. سعید زنده باشی. علی حالا در موتر سوار شد، مستقیم هم اونجا میآید. چی شده؟ کدام تغییرات آمده؟ نه، کل چیز همون قسم است. آقا ایگار، لوازم نور و روشنایی چی شد؟ والا شاید حال برسه، منتظر اسم دیگه. موبایل ما همینجا بود، تو ندیدیش؟ ها، اینجاست جانم، پیش مست. یک بار دیدم که کسی زنگ نزده باشه. سیس، همه زود پس میم. سلام علی، ما برای چند دقیقه خوابم برده بود. کارا بسیار عالی پیش میره. علی به خانه ما رفته بود. از اینکه کوک سال مریض نبوده و دروغ است ایران فهمید. حتما علی دیوانه شده. حالا پشت سیفزاره را نمیکنه، میگرده پیدا میکنه اینجا میایه. بیایه، حالا با کمک تو ضرورت دارم توکچه. با یک تیر دو نشان میزنیم، درست است؟ نفهمیدم. یعنی ما باید چی کنم؟ یک دانیم. ببین نظر به نمایش لازم است که موهایت دوبار جور کنن. حالا باید یکان چیز بخوریم، باز بعدن تو آماده شو. نمیخوایم توکچه، نمیخوایم. اگر می قسم از موه مکس میگیرن خب بگیرن. خسته شدیم. بانکرت زودتر خلاص شوه. نه نان میخورم، نه کدام چیز دیگه. بیاز و علی موبایل خودم جواب نمیده. اگه جوابم بده برش چی بکنم؟ همیشه برش دروغ گفتم میرم. جانم، ببین یک خوبی کردی. حالا دیگه بخیز که ای کار تا آخرش خلاص کنیم. یک خوبی کردم، حالا میترسم که کل چیز از دست نتم. ای وقت فکر میکنم علی خبر شوه نفسم قید میشه. ببین سیفزا جان، او قسم یک چیز نمیشه. به ما اعتماد. ای وقت فکر میکنم علی خبر شوه نفسم قید میشه. ببین سیفزا جان، او قسم یک چیز نمیشه. به ما اعتماد کو. زود شو، حالا برام بگو که چی میخوری. ما چیز نمیخورم. ما یک بار یخچاله ببینم که چی است. درست است آقا ایگار، درست است.
بسیار معذرت میخوایم. آی مویات بیخی خراب شده. حالا بخیز که زود باید بشویمش. اگه این قسم باشه تمامش در مویات میچسبه. باز پاکش کردن نمیتونیم. حالا بخیز معذرت میخوایم. حالا دیگه من برم ببینم که آمادگی ها چطور شد. آی دختر از دست تو. اوف خدایا حالت چی کنم. اوف بیخی وضع مرا خراب کردی به خدا. اوف آی مویات بیخی خراب شده. بفرمایین شب بخیر. شب بخیر. شب بخیر. بگوین چی کمک کردم میتونم؟ نمبر اتاق سیفدا علمیزه میشه برام بگوین. من دوستش هستم. سیفدا علمیز؟ همراه یک آژانس اینجا آمده بود، به خاطر عکس گرفتن. خبر شدم که در اینجا می باشه. معلومات دادن نمیتونم. یک بار از مدیرم پرسان کنم؟ لطفا. شانس خوب. درست شد. بسیار خوب. چی شده نگهبان؟ فکر کنم تسلیم خو میشی. ما حتی جسد مام نگهبانی خودم میکنم. های تو چرا خودخواه و از خود راضی هستی؟ در منطقی که ما کلان شدیم باید همه قسم از خود راضی می بودیم دیگه. هر بلایی که بیایه باید تسلیم شویم. او دیگه کدام محیط است؟ خب چی شده؟ اوف سرم دور خورد. گوش کو اگه باز قسم میکنی به خاطر که فشار تا ببینم به درد نمیخوره. در این سن فشار کسی قسم میشه؟ نمیشه. حالا بخیز اگه حالا فشار گرفتم باز کتش دمی سرت میزنم. شب بخیر خانم. ما یک نفرم میپالیم نامش سلیمان است. صاحب امی کدام و مقابل شماست. آخرین بار دمی 4 طرف دیده شده. شما در این باره چیزو میفهمید؟ سلیمان؟ شما دیدینش؟ سلیمان؟
تو یک چیز نیست. علی گوش کن که چی میگم. برای دو واقعیت میگم. یعنی که پدرت مریض شده بود ها؟ گوش کن. من در اینجا به خاطر عکس برداری آمدیم. قسم میخورم حتی وسایل عکس برداری آژانس ایلا کردم. چارج موبایلم خلاص شد. خوام برده بود. راستی کدام گپی است که برام راست گفته باشی سیفدا؟ علی من واقعا به خاطر ایلا کردن اون کار به شرکت رفته بودم، اما از تو نه کدام توضیح و نه کدام معذرت میخوایم. از تو فقط یک خواست دارم سیفدا. بار دیگه در پیش روی چشمایم نبیایی. علی بسیار قارستی میفهمم، اما ما یعنی قسمی که تو فکر میکنی ما با هم نبودیم. تو را فعلا دم اینجا میخواستم از بین ببرم. اما میبینم که ارزشی کارا نداری. علی سیفدا من بسیار معذرت میخوایم. من خواستم تا وقتی که چراغ آبی یک کمی خو کنم. باز بچه ها گفتن که چراغ آماده است. ما آمدم که به تو خبر بدم. یعنی نمیفهمیدم که ده حمام استی. باز دفعتا دیدم که علی آمد. سیفدا من نمیخواستم که به پیوند عروسی تو ضرر برسانم. کاش که تو هم هیچ برش دروغ نمیگفتی. به هر صورت صبر کن. من همراه علی گپ میزنم. کلی چیز دانه برش میفهمانم. باز ایرام خواد فهمید که تو هیچ کار غلطی نکردی. باورم نمیشه که علی درباره تو یک قسم فکر کرده باشه سیفدا. تو مداخله نکن. من همراه علی گپ میزنم، اما حالا از اتاق برای، از اینجا برای. درست است. علی میپایم. تو راحت باش. خانم محترم بالاخره جواب بتین. از شما یک سوال کردم، بله یا نه؟ ببخشین ما نفهمیدم عامر صاحب. یک بار دیگه هم گفتم میتونین لطفا؟ خانم محترم ده چیزی نیست که شما نفهمین. دمی گدام دعوایی که دم قابل شما است. نام صاحبش سلیمان است. با آخرین بار دمی 4 طرف دیده شده. شما این شخص دیدین؟ به خاطر چی او را میپالین؟ یعنی کدام گناه کرده که او را میپالین؟ با جرم جنایت. گفتین جنایت؟ یعنی کس را کشته؟ ای که کشته یا زخمی ساختش تصمیم میره قاضی میگیره. البته حق به جانب استین. ببینین اگه دیدین و چیز نمیگین باز شما در جرمشان شریک میشین. میفهمین؟ شما هم در گناه میشین. اگه او را دیدین باز برای ما بگوین. ندیدیم. بیازو تا جایی که من میفهمم او انسان نبود که قسم یک جرم انجام بده. یعنی معلوم میشه که حتما کدام غلط فهمی شده. بسیار خوب، اگه دیدین باز به ما خبر بدین. او شخص خطرناک بوده میتونه. البته چرا نه عامر صاحب. با او قسم آدم بین ما جای نیست.
بسیار خوب، به خاطر کمکتان زیاد تشکر. شبتان خوش. تو چرا معترب از سیف دادادی سارپ؟ دو لحظه ایش نفهمیدم چطور شد. بیازو از دستم کلی را چور کده رفت. آقا ایگار فعلا سیفدا از پشت علی رفته کوشش میکنه که به او بفهمانه که بیگناه است. اما ای که علی چقدر به او اعتماد میکنه نمیفهمم. سیفدا هر کاری هم که کنه علی دیگه او را هیچ وقت نمیبخشه. به نظر ما بله. آقا پیلوت بگو ای پلیس درباره چی گپ میزد؟ حتما کدام غلط فهمی شده دیگه؟ خب غلط فهمی شده. با جرم قتل تو را میپالن، چرا نمیفهمی؟ بیبی حالا با آخرین بار از تو پرسان میکنم، فقط جواب منطقی میخوایم. چی کدی؟ اونا چی میگفتن؟ بانک واضح پرسان کنم تو کی هستی؟ ما پیلوت هستم. یعنی کسی را که تو میشناسی، کسی را که دیدی، پیلوت هستم. ما یک دوستم همراه یک نفر خصومت پیدا کرده بود. باز وقتی در بینشان قسم خصومت پیدا شد. با ما دروغ نگو، برام دروغ نگو پیلوت. یک دوستت کس را از بین برده و تو هم در ای کارم دستش بودی، یعنی پای تو هم دخیل است. برای از دوا خانیم برای و بار دیگه اصلا پیش رویم نبیایی. برای ما رفته نمیتونم. برای گفتم امیاره از اینجا برو. برآمده نمیتونم به خاطر که من تو را. چی؟ تو بازم به من دروغ میگی؟ حالا بگو کمیاله با پلیس خبر به تو و از اینجا ببرید. ما به تو گفته بودم که پیش ما با فریب و دروغ نبیا، اما تو قتل کده اومدی. هم از دواخانیم و هم از زندگیم. همیاله گم شده برو. رفته نمیتونم. به خاطر که من تو را دوست دارم دختر جان. وقتی برات میگم دوست دارم، درباره اون محبتی که دادن هر کسی مثل ساج قزگب نمیزنم. درباره محبتی که در قلب تو داخل شدیم و بر خود جای ساختیم گپ میزنم، یعنی به تمام عمر.
هر چیز من اگه به تو دروغ معلوم میشه، عشق من نسبت به تو هیچ وقت دروغ نیست. از وقتی که اولین بار ما تو را دیدیم، اولین بار، من بغیر از تو دیگه هر کارم اشتباه است. دویگو میفهمی؟ بعد از این دیگه در زندگی من فقط تو حقیقت هستی. حال من به زندانم میرم، حتی حاضر هستم زیر خاک برم، فرق نمیکنه، کلی چیز تغییر میکنه، اما حس ی قلب هیچ وقت تغییر نمیکنه. در این زندگی خرابه که من دارم نی، یگانه تسلی من تو هستی. برای قسمت بعدی. سیبلا بی غیرت، آدم پست، بی غیرت نامرد، تو چی میکنی؟ شما بجز که خانما را آزار بتین دیگه کدام کار و وظیفه ندارین؟ همو آدم تمام شب در خانه توکچه بود.